استفاده از تیرچه یکی از قدیمی‌ترین و متداول‌ترین روش‌های اجرای سقف توی دنیا بوده. حدوداً 70 سال سابقه استفاده از سقف تیرچه توی دنیا وجود داره. حدود 40 سال پیش این روش اجرای سقف وارد ایران شد. منتها مشکلی که در اون زمان وجود داشت اینه که برای اجرای اون خرپای سقف‌های تیرچه ماشینالات وجود نداشتن که بتونن به صورت صنعتی و توسط جوشکاری سر یا همون نقطه جوش این خرپا رو جوشکاری کنن. برای همین برای جوشکاری خرپا می اومدن از الکترودهای جوشکاری استفاده میکردن. منتها الکترودهای جوشکاری وقتی شروع به جوشکاری میکنه باعث کم شدن سطح مقطع و میلگرد خرپا میشه و همین باعث میشه که مقاومت اون میلگردها کاهش پیدا کنه. برای رفع این مشکل و موزل اومدن تو آیینامه گفتن شما میلگردی که برای تیرچه محاسبه کردین و بیان یک شماره بالاتر بگیرید. به طور مثال اگه در محاسبه خرپای تیرچه میلگر 14 داده، شما بیا از میلگر 16 استفاده کن که بعد از جوشکاری با الکترود اون سطح مقطعی که کم میشه مثلا میلگر 14 و اینجور اون کم شدن سطح مقطع میلگر توسط این روش تقریبا جبران میشد. برای همین سالهای زیادی تو ایران میمون از این روش استفاده میکردن. منتها چون از این روش استفاده میکردن و میلگر شماره بالاتر انتخاب میکردن باعث میشد وزن اون تیرچه اضافه بشه. این اضافه شدن وزن و این جوشکاری نامناسب عملکرد تیرچه در مواقع بحرانی یا به عنوان یک المانی از سقف دچار اختلال میکرد. ولی چندین سال پیش دستگاهی تولید صنعتی خرپای تیرچه و جوشکاری سر یا همون نقطه جوش وارد ایران شد و تولید خرپای صنعتی تو ایران به وجود اومد و این کمک کرد که ما تیرچه های استانداردتری در ایران داشته باشیم. توی اجرای سقف تیرچه ما یه بخشی داریم به اسم خود تیرچه که توی عکساری میبینید و یه بخشی داریم به عنوان مساله پرکننده اون سقف. برای همین میگن تیرچه و بلوک که اون بلوک یا بلوک سفالیه یا بلوک بتونیه یا بلوک فومی یا همون پلاستوفوم هست. برای اینکه اطلاعات تئوری اجرای سقف تیرچه رو مطالعه کنید 3 نشریه تو ایران چاپ شد. نشریه شماره 82، شماره 94 و شماره 151 و بعد چندین سال اون 3 نشریه با همدیگه ادغام شد و یک نشریه کاملتری به اسم دستورالعمل طراحی و اجرای سقف‌های تیرچه و بلوک نشریه شماره 543 چاپ شد. توصیه میکنم حتما این نشریه رو به صورت کامل مطالعه کنید و اطلاعات تئوری سقف تیرچه رو کامل یاد بگیرید. منتها تو این دوره در خلال فیلم‌های عملی اجرای سقف تیرچه بخشی از مقررات همین نشریه رو به عنوان مرجع اجرای سقف تیرچه عنوان میکنم و با هم نحوه اجرای سقف تیرچه رو میبینیم. حالا باید ببینیم تیرچه از چه بخش‌هایی تشکیل شده. وقتی به تیرچه نگاه میکنیم یک قسمت فلزی داره که از آرماتورها تشکیل شده و یک قسمت بتونی داره. اگه به قسمت آرماتورها نگاه کنیم تو قسمت بالای تیرچه ما یه آرماتور داریم که بهش میگن آرماتور بالایی یا میلگرد فوقانی که یک تک میلگرد وان بالا قرار میگیره. بعد از اون این آرماتور رو داریم که به صورت خرپا در اومده و بهش میگن آرماتور عرضی. در قسمت پایین تیرچه هم 2 آرماتور همیشه در سمت راست و چپ تیرچه قرار میگیرن که به این آرماتورها میگن آرماتور کششی. ما بین آرماتورهای کششی ممکن یک سری آرماتورهای دیگه با توجه به محاسبه تیرچه وجود داشته باشه که به اسم آرماتور تقویتی شناخته میشن. برای اینکه این گروه آرماتورهای پایینی که شامل آرماتورهای کششی و تقویتی میشن حالا به هر تعدادی که وجود داشته باشه به همدیگه متصل کنن میان از یک سری آرماتورهای کمکی اتصال استفاده میکنن. نقش آرماتور کمکی اتصال در تیرچه فقط اینه که این چیدمان آرماتورهای پایین تیرچه رو حفظ کنه. یعنی آرماتورها میان به این آرماتور کمکی اتصال جوشکاری میشن و سر جای خودشون حفظ میشن. اگر از روبروی تیرچه نگاه کنیم دقیقاً این مقطع رو میبینیم. آرماتور بالایی، آرماتورهای کششی در چپ و راست و آرماتورهای تقویتی هم در وسط تیرچه قرار میگیرن. این هم آرماتور کمکی اتصاله که این آرماتورهای پایین تیرچه رو چیدمانش رو حفظ میکنه. بعد از اینکه آرماتورها به همدیگه متصل شدن میاد قسمت پایین تیرچه توی قالب بتون قرار میگیره و بتون ریزی میشه و به این قسمت پایین تیرچه میگن بتون پاشنه تیرچه. این تمام بخش‌های تشکیل دهنده یک تیرچه است. حالا بریم ببینیم که هر کدوم از این بخش‌های تیرچه باید چه خصوصیاتی داشته باشن. برای تولید تیرچه یک سری شرایط برای هر کدوم از این بخش‌های تیرچه تعریف شده.
یعنی اینکه هر کدوم از این آرماتورها یا اون بتونی که می‌خوایم برای این تیرچه استفاده کنیم و تولید کنیم باید چه شرایطی و چه الزاماتی داشته باشن و رعایت کنیم. ابتدا میایم برای آرماتور فوقانی شرایط رو توضیح میدیم. چند شرط مهم برای آرماتور فوقانی ذکر شده. اول اینکه حتما از نوع آجدار باشه. همونطور که توی تصویر میبینید این آرماتور بالایی از نوع آجدار هست. قطر آرماتور بر اساس نوع فولاد، طول دهانه، فاصله تیرچه‌ها و ارتفاع این خرپای و ضخامت بتون تعیین میکنن. منتها یک جدول هم به عنوان راهنما وجود داره که تو اون جدول میتونیم بر اساس طول دهانه تیرچه‌ای که میخوایم استفاده کنیم قطر آرماتور رو تعیین کنیم. تو این جدول میگه تا دهانه 4 متر از آرماتور 8 میلیمتر استفاده کن، از 4 متر تا 5.5 آرماتور 10 و از 5.5 تا 7 آرماتور 12. چرا تا 7 متر ذکر شده؟ برای اینکه سقف تیرچه یک سری محدودیت هم داره. یکی از اون محدودیت ها اینه که ما حداکثر دهنه‌ای که با سقف تیرچه میتونیم اجرا کنیم 7 متره که درباره محدودیت جلوتر کامل توضیح میدم. اینجا یک نکته دیگه هم ذکر میشه و میگه اگه شما این تیرچه رو توی کارخونه تولید کنید، یعنی جوشکاریش توی کارخونه توسط دستگاه انجام بشه، میتونید قطر 8 رو کمترش کنیم و از میلگیر قطر 6 استفاده کنیم. دلیل اینم که میگه کارخونه‌ای به خاطر اینه که توی کارخونه برای جوشکاری این خرپا به آرماتور میان از روش نقطه جوش استفاده میکنم و نقطه جوش باعث میشه که سطح مقطع آرماتور در موقع جوشکاری کمتر نشه، چون میشه به دو روش این جوشکاری رو انجام داد. یکی از روش‌ها روش دستی که معمولا توی کارگاه ها انجام میدن و برای جوشکاری میان از همین ترانس‌های جوشکاری معمول توی بازار و الکترودهای جوشکاری که شما توی بازار دیدین استفاده میکنن. این الکترودها باعث میشه سطح مقطع این آرماتور کم بشه، ولی در روش نقطه جوش این سطح مقطع کم نمیشه و آینه ما اجازه میده که از آرماتور با قدر کمتری استفاده کنیم. یعنی اعدادی که تو این جدول ذکر شده برای روش جوشکاری دستی با همون الکترودهای معمولی توی بازاره. اونم به خاطر اینه که وقتی توسط جوشکاری میان سطح مقطع رو کم میکنیم، بیایم با قطر بالاتر این موضوع رو یک جورایی حل کنیم و پوشش بدیم. البته این موضوع هم ذکر کنم تا جایی که من اطلاع دارم تیرچه‌ای که توی کارخونه هم توی ایران داره تولید میشه حداقل میلیگری که استفاده میکنن برای آرماتور فوقانی همون قطر 8 و از آرماتور 6 استفاده نمیکنن که اونم به خاطر دلایل محدودیت تولید و موضوعات اقتصادی و صرفی اقتصادی تولید اون تیرچه هست. آرماتورهای کششی هم مثل همون آرماتور فوقانی حتما باید از نوع آجدار باشن. حداقل ما با دو تا استفاده کنیم، یعنی یکی در چپ و یکی راست حتما باید توی تیرچه باشه. نمیشه یه تیرچه رو با یه آرماتور کشی تولید کرد و از اون استفاده کنیم و قاعدتا باید حداقل از دو آرماتور استفاده کرد. قطر آرماتور کششی طبق محاسبات انجام میشه. البته اومدن یک سری جدول ها هم به صورت آماده تهیه کردن که توی نشریه 543 شما میتونید جدول ها رو به صورت کامل ببینید و قطر آرماتور رو بر اساس طول تیرچه، ارتفاع تیرچه و نوع بتون اومدن ذکر کردن. حداقل و حداکثر قطری که میتونیم برای آرماتور کششی استفاده کنیم بین 8 تا 16، یعنی از کمتر از 8 و یا بیشتر از 16 ما نمیتونیم استفاده کنیم که البته همین نکته آرماتور فوقانی هم برای آرماتور کششی وجود داره، یعنی از میلگر قطر 6 برای جوشکاری به روش نقطه جوش میتونیم استفاده کنیم که معمولا تیرچه‌ای هم که تو ایران توی کارخونه حتی تولید میشه حداقل آرماتوری که استفاده میکنن همون آرماتور 8. آرماتور بعدی آرماتور تقویتی هست. این آرماتور هم حتما باید از نوع آجدار باشه. حداقل و حداکثر قطری که میتونیم استفاده کنیم از قطر 6 تا 16. پس یه برداشت کلی از تیرچه اگه بهتون بگم، حداقل تیرچه‌ای که تو ایران داره تولید میشه با 3 تا آرماتور 8، یعنی یه آرماتور 8 بالا داره و 2 تا آرماتور 8 هم در پایین داره. این در حالتی که ما آرماتور تقویتی هم نداشته باشیم و حداکثر آرماتوری هم که برای تیرچه میتونیم استفاده کنیم قطر 16. بنابراین آرماتورهایی که برای تیرچه استفاده میشه از قطر 8 تا 16. این نکته رو حتما مد نظرتون داشته باشید.